بسم الله الرحمن الرحیم. حفظ نظام از اوجب واجبات است. از نماز و روزه و حج واجبتر است. از حفظ جان یک نفر ولو امام عصر باشد اهمیتش بیشتر است. این جمله بسیار مهم امام خمینی رو امروز بسیاری از افراد و مسئولین توان بازگویی اون رو ندارند. برای درک مفاهیم این جمله باید تک تک لغات اون رو با دقت بررسی کنیم. حفظ، محافظت، حافظ، حفیظ، نگهبان، نگهدار، پاسدار. نظام، نظم، منظم، تنظیم، تنظیمگری، رگولاتوری. اوجب، واجب، مهمتر، اصلتر، بایدتر، از هر اصلی اصلتر، از نماز و روزه و حج و زکات و خمس و جهاد مهمتر. امام عصر، امام زمان، روند عهد از آدم تا خاتم و از علی و فاطمه تا نسل دهم فرزندان ایشان، موعود همه مؤمنان، زرتشتی، یهودی، مسیحی، مسلمان، امید همه مستضعفان عالم، عالمترین و دانشمندترین انسانها، کسی که راه حل همه مسائل رو میداند و علم لدنی الهی در نزد او به امانت است. حفظ نظام از جان یک نفر ولو شخص ایشان مهمتر است. البته یک نظام منحوس سعی کرده است به صورت تقلبی خود را به جای این نظام جا بزند. روشش کودک کشی است، خیانت است، ظلم است، تبانی است و البته این رژیم کودک کش قطعاً رو به اضمحلال خواهد رفت. شبهه، سوال: محافظت از چه چیز نظام؟ از این وضع تورم؟ از این وضع اقتصاد؟ از این وضع نظام آموزش و پرورش و آموزش عالی؟ از این وضع صنعت خودروسازی؟ از این وضع مصرف بی حد و حساب؟ از این پولگرایی لجام گسیخته؟ یکی از بزرگان و متفکران یهود می گفت بزرگترین افتخار یهود این است که جهان یهودی می اندیشد. امروز مبانی نظری اکثر نظامات و نهادهای حاکمیتی مبتنی بر نظریات یهود استوار شده است و فسادی که امروز در جامعه و در کل جهان در تمام موضوعات می‌بینیم ناشی از بذر فاسد آن است. همه عقلا و صلحای جامعه معترفند که این وضع نظام درمان و همه این نظامات مشکل دارند، صحیح نیست. خب این شبهه رو با اضافه کردن یک کلمه به جمله امام حل میکنیم. حفظ اصل نظام اوجب واجبات است. اصل نظام، فرع نظام، بله این دوتا از هم تفکیک بشند، باید تفکیک بشند. اصل این نظام مبتنی بر آیه انما ولیکم الله و الرسول و اولو الامر منکم، ولایت امری خداوند است اولا و بالذات، دوم ولایت امری رسول و سنت های باقی مانده از آن است، سوم ولایت امری اولی الامر است که تفصیل طولانی دارد و در جای خودش به آن خواهیم پرداخت. که شیعه معتقد است عهد ولایت امری پس از پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله به اهل البیت فرزندان علی و فاطمه خواهد رسید و نسل دهم ایشان حضرت قائم، حضرت حجت که خداوند در فرجش تعجیل کند می باشد. ولایت امری مختص این افراد است
و منتسبین به ایشان. در زمان غیبت ولایت امری به ولی فقیه جامع الشرایط اختصاص می‌یابد. پس از انقلاب هیچ کس بر شخص امام خامنه‌ای و امام خمینی اشکال ولایت امری نتوانست وارد کند. اتفاقاً بزرگترین منتقدان نظام و مدافعان وضعیت مردم خود این اشخاص بودند. منتقدان نظام و اشکال گیرندگان به جزء نظامات پیشینی خود این افراد بودند. ایشان مکرر از نظامات رضاخانی تبری می جستند و مکرر به آن اشکال وارد می کنند. امام خمینی جمله معروفی دارند: ما انقلابی نبودیم، اگر انقلابی بودیم قلمهای استادان علوم انسانی را می شکستیم، این قسمتش داخل پرانتز، دارها را می افراشتیم و الباقی قصه. پس قطعا نظر امام در گفتن این جمله حفظ این نظامات فاسد و منحط نبوده است و حفاظت از اصل نظام اوجب واجبات است. بسیار خوب. پس اصل نظام رو باید محکم بچسبیم، ازش حفاظت کنیم و فرع نظام یا زیر نظامات اون رو باید بهش بپردازیم، باید جایی اصلاحش کنیم، جایی باید اونها رو حذف کنیم، جایی باید جایگزین بکنیم، جایی باید تغییر مأموریت بهشون بدیم و تمام طرح‌های تحولی که باید روی اون جزء به جزء و مورد به مورد بحث کنیم. البته گریزناپذیر است نقد علمی به اصل تثلیث مونتسکیو، نقد علمی به مبانی علوم انسانی که عمدتاً مبتنی بر فلسفه منحط غرب است، نقد علمی به قانون اساسی که در شرایط سخت اول انقلاب جزء بهترین قوانین اساسی کشورهای جهان بود و امروز اشکالات عمده آن واضح و روشن شده است. پس از این رویکرد انتقادی فضا برای ارائه ایده ها و پیشنهادها و طرح‌های جدید باز می شود. مخاطب این جلسات چه کسانی هستند؟ مشخصاً جوان مؤمن انقلابی. اگر شما فاقد هر کدام از این ویژگی ها هستید، روحیه جوان و تحولگرایی، روحیه انقلابی و به هم زدن سنت های غلط و روحیه ایمان و کفر ستیزی، اگر فاقد این سه ویژگی اصلی هستید، مشخصا اعلام میکنم که این مباحث به کار شما نمیاد، به دردتون نمیخوره، وقتتون رو هدر ندید. امیدوارم این تلاش به عنوان عمل حسنه در نامه اعمال بنده و تک تک شما ثبت شود و روز قیامت شرمنده شما نباشم. در امان خدا.